از کسی که پروردگار خود را انکار میکند بپرسید کی بدن شما را به این طرز آفرید؟ او به شما جواب میدهد هیچ چیز بدن شما را آفرید و میلیون ها حجره های آن را تقسیم نمود. حجره های استخوان، گوشت، عصب، روغن، خون و غیره. هیچ چیز گرمان های را آفرید که برای تقسیم حجره ها و روانه کردن هر یک به جای لازم ضرورند. هیچ چیز این کار را کرد و همه این تصادفاً شد. هیچ چیز مواد ژنتیکی را آفرید و آن را به گرد گیستان ها پیچانید که آنها نیز به طور مرتب پیچانیده شدند تا هنگام لازم شدن با ترتیب گشوده شوند با هنر، با زیبایی، و هیچ چیز همه این را تصادفاً به وجود آورد. چنین است جواب آنها. اما ما میگوییم این است آفرینش خدا، پس بنمایید مرا آنانی را که به جز او چی چیز آفریدند، بلکه ستمگاران در گمراهی آشکارند. هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين.